sol la si si do si si sol la si si do do si do si do si sol la si do si do si do fa do si fa do fa re mi fa fa sol mi fa fa sol fa mi fa sol la si si do la si do la si do si do si do si do si do do si la si so do si la si fa sol do si la si fa sol. ریتم بلغاری. حالا اجرای اشیا رو بشنویم. هرچی چپ خیلی اینجا مهمه. ر می فا فا سول تقلیدش تو دست چپ. ر می فا فا سول سول فا می فا. از جو بزن. آره اینجاش خیلی دشوارترین بخش اصلی. رو اینجاش کار کنه اشیا. خب بیا از قسمت بعدی بزن. سپاس از اجرای اشیا. جاتو به من بده اشیا جون. خب پس نخست اثر بخش بعدی شروع میشه. اینجا یه ذره به نظر من کند کن. خب چند تا واژه داره تو این قطعه برچه جون بگم. ویواچه یعنی quickly and lively. اسکورول تو بخش پایین نوشته است. اسکورول یعنی gliding and flowing، حالت سرخوردن، سیال، انعطاف پذیر، نرم. gliding همون حالت بخش بی شروع میشه اینجا. رمی فا نه بخش A حالا به دوستان نشون بدم. ببینیم بخش A ما از اینجا آغاز میشه، بخش A پریم ما اینجا شروع میشه، یعنی همونه، از همون متریال استفاده کرد. بخش B اینجا آغاز میشه، متریال کاملا دگرگون شده. B پریم ما اینجاست. ببینید کاملا از نظر گرافیکی هم ما میتونیم اینو بشناسیم. بخش ایزگون ما چون این ای ما بود، ببینید متریال ما رو. حالا ای پریم رو ببینید همون متریاله، تقریبا تو همون فازه، ولی آغازش و انجامش کمی دگرگون شده. و اینجا الان ببینید دوباره دگرگونی ها به گونه دیگه ادامه پیدا کرده. دوباره ای رو ببینید به یه گونه دیگه ای اینجا اظهار کرده. و واژه اسکورول که گفتم یعنی gliding and flowing، ویواچه رو توضیح دادم. و اینم آقای اشیخان که امروز این قطعه رو برای ما میخوان کنسرت بدن. هرچی جون بزن یه مقداری.